أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. हज़रत खलीफ़े पंजुम मसीह अय्यदहुल्लाह ताला बिनसर अज़ीज़ मासस तिलावत तशहुद तावुस व सूरह फातिहा फरमुदंद चंद वक्त पीश दरबारे जंग बद्र हवादसी از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم درباره این جنگ بیان می کردم. امروز من جزئیات و رویدادهایی را که مربوط به همین جنگ بدر است آرای خواهم کرد. آنها در تاریخ ثبت شده‌اند و دانستن آنها نیز مهم است. همان گونه که در خطبه های نماز جمعه گذشته ذکر شد که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم 3 روز در میدان بدر ماندند. در روز سوم دستور دادند زین حیوانات سواره را سفت کنند و از میدان بدر حضرت عبدالله بن رواحه رضی الله عنه و حضرت زید بن حارثه رضی الله عنه را به سوی مدینه فرستادند. پس از آن پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نیز به مدینه بازگشتند. در کنار این کاروان پیروز 70 اسیر از کفار قریش بودند. در کتب تاریخ آمده است که 2 تن از این اسیر بر اثر جنایات جنگی در راه کشته شدند که مطابق با آداب و رسوم آن زمان بود. یکی از آنها نضر بن حارث و دیگری عقبه بن ابی معیط بود، ولی هر مورخی با این رویداد موافقی نیست. علامه بن اسحاق میگوید هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در بازگشت از بدر به صفرا رسیدند، نضر بن حارث به دست حضرت علی کشته شد. در سیرت الحلبی آمده است که نظر در حبس بود و به رفیق خود گفت به خدا سوگند محمد در پی کشتن من است، زیرا او به گونه‌ای به من نگاه می‌کرد که من مرگم را دیدم. رفیقش به نظر گفت به خدا قسم این فقط به خاطر هیبت اوست، شما این را فقط به دلیل رعب پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم میگویید. در این هنگام نظر به مصعب بن عمیر گفت ای مصعب، شما از من به این فرد نزدیکتر هستید، از این رو با همراهت صحبت کن تا من را از زمره زندانیان قرار بده. به خدا قسم او مرا خواهد کشت. مصعب گفت درباره کتاب خدا چنین و چنان میگفتی، در مورد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فلان میگفتی و اصحاب پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را آزار میدادید. از این رو این چیزهایی گذشته با شما تعلق دارند و اگر قرار است کشته شوید برای این جنایات است. در روایت دیگر آمده است که خواهر نضر بن حارث قتیله بنت حارث دو بیتی در مرگ برادرش گفته است. به گفته برخی اینها را دخترش گفته و بعدا اسلام را پذیرفته است. هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از این 2 بیتی آگاه شدند بسیار گریه کردند، به طوری که ریشش پر از اشک شد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند اگر این 2 بیتی پیش از این یعنی قتل نضر بن حارث به من می رسید به او احسان می کردم و او را می بخشیدم،
اما برخی از مورخان روایات این اشعار و گریه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با شنیدن آنها رد می کنند. برخی از مورخان کل رویداد را رد می کنند. به هر حال خداوند متعال به آنچه صحیح است داناتر است. اگر واقعا این واقعه از روی مهربانی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اتفاق می افتاد، به احتمال زیاد این اظهار ممکن است اتفاق افتاده باشد، چون ایشان بسیار مهربان بودند و دلشان سرشار از رحمت بود. همینطور روایت دیگری در مورد نضر بن حارث وجود دارد که او کشته نشد، چنان که عرض کردم، بلکه زنده ماند و در جنگ حنین در کنار پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم شرکت کرد و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از روی شفقت به او 100 شتر عطا فرمودند. ذکری که در تاریخ از قتل دوم در بازگشت از میدان جنگ بدر می‌یابیم مربوط به عقبه بن ابی معیط است. او در راه مدینه در ارک الذبیحه کشته شد. حضرت عاصم بن ثابت انصاری عقبه را کشت و به روایتی دیگر حضرت علی او را کشت. یکی از نویسندگان می نویسند نضر بن حارث و عقبه بن معیط آتش جنگ با اسلام را برانگیخته بودند و سردمداران ایجاد انبوه مشکلات و آسیب‌ها به مسلمانان بودند. به همین دلیل این مجازات را دریافت کردند. اما خلاصه کشته شدن این دو نفر این است که در مورد هر دوی آنها نمیتوان به طور قاطع گفت که آیا هر دو زندانی در راه کشته شدند یا در راه کشته شده‌اند یا خیر. دلیل این امر این است که روایاتی به صراحت بیان می‌کنند که عقبه بن ابی معیط در میدان جنگ بدر کشته شد. اما در مورد نضر بن حارث هم روایتی از کشته شدن او و هم کشته نشدن و زنده ماندن او و پذیرش اسلام در جنگ حنین وجود دارد. اما این روایات تا حدودی ضعیف شمرده می شوند. حضرت میرزا بشیر احمد رضی الله عنه در خصوص کشته شدن این دو اسیر بدر میگویند از رؤسای قریش که به اسارت در اومدند برخی از مورخان نام عقبه بن ابی معیط را آورده‌اند و نوشته‌اند که به دستور پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بعداً کشته شد. در اسارت با این حال این درست نیست. در روایات احادیث و تاریخ به صراحت اشاره شده است که عقبه بن ابی معیط در میدان جنگ کشته شد. این امر در زمان جنگ اتفاق افتاد و او اسیر نشد و از آن دسته از سران مکه بود که اجساد او را در گودال دفن کردند. البته اعدام نضر بن حارث در روایات فراوانی مشهور است. علت اعدام او این بود که او از جمله افرادی بود که مستقیما مسئول کشته شدن مسلمانان بیگناهی بود که به دست قریش در مکه به شهادت رسیده بودند. همچنین به احتمال زیاد نضر بن حارث از جمله کسانی بود که حارث بن ابی حاله فرزند خوانده پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را در اوایل اسلام به طرز فجیعی به شهادت رسانده بود. اما مسلم است که جز نضر هیچ زندانی دیگر اعدام نشد و اعدام زندانیان صرفاً به دلیل دشمنی یا جنگیدن از طرف مقابل رسم نبود. لذا بعداً در قرآن کریم دستور خاصی در این باره نازل شد. همچنین باید به خاطر داشت که اگرچه روایات بسیاری اعدام نضر بن حارث را ثبت کرده است، اما روایات خاصی نیز وجود دارند که عدم اعدام وی را ثابت می کنند. بلکه مدتی بعد از بدر زنده ماند و سرانجام مسلمان شد و به مناسبت غزوه حنین به خادمان پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پیوست. اما این روایات اخیر عموماً در مقایسه با روایات اول ضعیف شمرده شده است. والله اعلم. به هر حال اگر از بین اسیران فردی اعدام شد، نضر بن حارث بود که به عنوان قصاص اعدام شد. در این باره نیز نقل شده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پس از اعدام وقتی دو بیتی های دردناک خواهرش را شنیدند فرمودند اگر این دو بیتی ها زودتر به دست من می رسید نظر را عوض می کردم و می بخشیدم. به جز نظر هیچ زندانی دیگر اعدام نشد. این نتیجه است که حضرت میرزا بشیر احمد رضی الله عنه از کتب تاریخ به آن رسیدند.
در جنگ بدر 70 نفر از کافران به دست مسلمانان از جمله سر آمدن مشرکان کشته شدند و 70 نفر به اسارت مسلمانان در آمدند. در رابطه با تعداد اسیران نیز روایات یا روایاتی مبنی بر 49 و 74 نفر وجود دارد، اما پذیرفته ترین و صحیح ترین تعداد اسیران 70 نفر است. در کتب مختلف تاریخ 70 نفر ذکر شده است. در صحیح بخاری روایتی آمده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و اصحابش در روز بدر به 140 نفر از کافران اسیب رساندند، یعنی 70 نفر اسیر و 70 نفر کشته شدند. در مورد اسیران مشرکان، یعنی کسانی که بعد از جنگ بدر اسلام را پذیرفتند، نوشته شده است که اصحاب به دستور پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با آنان رفتار بسیار نیکو داشتند. در میان آن اسیران عده‌ای خوش شانس بودند که تحت تاثیر معارف اسلامی و الگوی رفیع صحابه قرار گرفتند و مسلمان شدند. برخی از نامهای آنان را نیز به تفصیل ذکر کرده‌اند، مانند عباس بن عبدالمطلب، وکیل بن ابی طالب، نوفل بن حارث، ابوالعاص بن ربیعی، ابو عزیز کے زراره بن عمیر بن عبدری، صائب بن ابی حویش، خالد بن هشام مخزومی، عبداللہ بن ابی صائب، مطلب بن حنصب، ابو ادا سہمی، عبداللہ بن ابی ابی بن خلف جمحی، وحب بن عمیر جمحی، سہیل بن عمرو عمری، عبداللہ بن زمعہ کے برادر ام المؤمنین سودہ بنت زمعہ، قیس بن صائب، مستاس کے غلام امیہ بن خلف بوده و صائب بن عبید. اینها همه در روز جنگ بدر فدیه خود را پرداختند و اسلام پذیرفتند. بین نبرد بدر و پیروزی امپراتوری بیزانس پیوند وجود دارد. در مورد امپراتوری روم شرقی پیشگویی از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم وجود دارد و همانطور که اشاره کردم این امر به جنگ بدر نیز مربوط می شود. بنابراین مناسب است که اکنون به این موضوع اشاره کنیم. سوره روم در سال 5 بعثت نازل شد که در آن پیشبینی پیروزی امپراتوری بیزانس وجود دارد. من به جزئیات این موضوع اشاره خواهم کرد هنگامی که خداوند متعال آیات اول سوره روم را نازل کرد. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه در حومه مکه در حال تلاوت این آیات اعلام فرمودند: الف لام میم غلبت الروم فی ادنی الارض و هم من بعد غلبهم سیغلبون فی بضع سنین. رومیان در سرزمین نزدیک شکست خورده‌اند و پس از شکست بین 3 تا 9 سال پیروز خواهند شد. مشرکان مکه در مکه بودند که این آیات نازل شد. آرزو داشتند که ایرانیان بر رومیان غلبه کنند، زیرا آنها مانند آنها بت پرست بودند. پارسیان یا ایرانیان بت پرست و آتش پرست بودند و مردم مکه نیز بت پرست بودند. آنها آرزو داشتند که ایرانیان یعنی فارس پیروز شوند، در حالی که مسلمانان آرزو داشتند که رومیان بر ایرانیان پیروز شوند، زیرا آنها اهل کتاب بودند. این را برای حضرت ابوبکر رضی الله عنه ذکر کردند و ایشان نیز به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اشاره کردند و فرمودند آنها حتما پیروز خواهند شد، یعنی رومیان پیروز خواهند شد. حضرت ابوبکر رضی الله عنه این را به مشرکان گفتند که پس بین ما و خودتان تعیین مدت کنید، یعنی شرط بگذاریم که اگر ما پیروز شویم و این آن اتفاق می افتد، اگر پیروز باشید این و آن به نفع شما خواهد بود. آنها یه دوره 5 ساله تعیین کردند، به روایت دیگر یه دوره یا یه مدت 6 ساله بوده است. در شرح سنن ترمذی تحفة الاوازی آمده است که مسلمانان در روزی که رومیان بر ایرانیان پیروز شدند شادی کردند و در روز جنگ بدر از این امر آگاه شدند. وقتی جبرائیل علیه السلام در کنار خبر آن پیروزی حمایت از آنان را در برابر مشرکان کرده. از این رو این پیوند بین آن جنگ بدر است. همان روزی که
روایتی از صحیح بخاری وجود دارد و علامه بدرالدین عینی در تفسیر آن درباره پیشگویی پیروزی رومیان می نویسد: هنگامی که رومیان با فارس جنگیدند، مسلمانان آرزو کردند که رومیان فارس را شکست دهند و از آنان حمایت می کردند که اهل کتاب بودند. مسلمانان به رومیان دلسوز بودند چنان که اهل کتاب بودند، در حالی که کافران قریش در آرزوی پیروزی فارس بودند، زیرا آنها مجوس و آتش پرست بودند و کافران مکه نیز بت پرست بودند. از این رو هنگامی که بین حضرت ابوبکر رضی الله عنه و ابوالجهل در این مورد شرط شد، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند کلمه بس به کار رفته است و بر 9 یا 7 دلالت دارد، پس این مدت را زیاد کنید. بنابراین او این کار را بر این اساس انجام داد. سرانجام رومیان پیروز شدند و خداوند متعال فرمود: الف لام میم ان الله اعلم. رومیان در سرزمین نزدیک شکست خوردند و بعد از شکست پیروز می شوند. بین 3 یا 9 سال فرمان قبل از آن خداست و بعد از آن و در آن روز مؤمنان به یاری خدا شاد می شوند. شعبی نقل می کند که در آن زمان شرط گذاشتن جایز بود. در میان حوادثی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پیشگویی کرده بودند، پیشگویی درباره سقوط امپراتوری روم بسیار واضح و قدرتمند بود. امپراتوری روم و ایرانیان هر دو با عربستان هم مرز بودند و در آن عصر پادشاه تهران خسرو و امپراتور روم هراکلیوس بود. هر دو این امپراتوری مدتی درگیر جنگ بودند و در سال 614 بعد از میلاد یا سال 5 هجری قمری جنگی خونریزی عظیم بین دو امپراتوری در گرفت. اگرچه این دو ملت اسلام را نپذیرفته بودند، اما در رومیان پیروی حضرت عیسی و در نتیجه از اهل کتاب بودند، در حالی که ایرانیان دیدگاه مشابه دیدگاه مشرکان مکی داشتند. بنابراین مسلماً مسلمانان نسبت به مسیحیان رومی همدردی داشتند، در حالی که مشرکان مکه در کنار ایرانیان بودند. از این رو مسلمانان و کافران قریش مشتاقانه منتظر نتیجه جنگ بودند. مرزهای هر دو کشور در سواحل رودخانه های دجله و فرات به هم می رسیدند. در جبهه شرقی امپراتوری روم در سراسر آسیای صغیر، عراق، سوریه، فلسطین و مصر گسترش یافته بود. ایرانیان از دو جبهه حمله کردند. از یک طرف از رودهای دجله و فرات پیشروی کردند و به سوریه نزدیک شدند و از سمت آسیای صغیر از آذربایجان و از طریق ارمنستان به آناتولی امروزی رفتند. از هر دو این جبهه ایرانیان به عقب راندن رومیان ادامه دادند تا اینکه آنها را مجبور به داخل شدن به دریا کردند. پارسیان از جبهه سوریه شهر به شهر را در آن سرزمین مقدس از دست رومیان را بودند. در سال 614 پس از میلاد ایرانیان کنترل فلسطین و شهر مقدس اورشلیم را به دست گرفتند. کلیساها ویران شدند، بناهای مذهبی هتک حرمت شدند و کاخ امپراتور روم با 300,000 سربریده مردگان تزیین شد. مردم کشته شدند و سرهای بریده آنها را در کاخ گذاشتند. سلسله پیروزی های ایرانیان تا سال 616 بعد از میلاد ادامه یافت، زمانی که تمام دره نیل یا به عبارتی پادشاهی مصر را فتح کردند و سرانجام به سواحل اسکندریه رسیدند. از جبهه دیگر ایرانیان سراسر آسیای صغیر را ویران کردند تا اینکه به دیوارهای قسطنطنیه در سواحل سفورس رسیدند. سپاهیان پیروز ایران در مقابل مکر امپراتور روم اردوگاه خود را برپا کردند. اکنون به جای رومیان، ایرانیان سرزمین‌های وسیع عراق، سوریه، فلسطین و مصر و آسیای صغیر را اشغال کردند. آتشکده‌ها در همه جا ساخته شدند و به جای عیسی مردم مجبور به پرستش آتش و خورشید شدند. پس از مشاهده ویرانی‌های امپراتوری روم، شورش در این پادشاهی گسترده شروع به ظهور کرد. حتی در آفریقا نیز
شورش‌هایی وجود داشتند. بسیاری از کشورهای اروپایی در اطراف قسطنطنیه نیز درگیر کشتار و هرچ و مرج شدند. خلاصه امپراتوری روم در حال فروپاشی بود. معلوم بود که از نتیجه نامطلوب جنگ مسلماً مسلمانان مضطرب شده بودند. در مقابل کافرانی که شادی می‌کردند، آنها مسلمانان را طعنه می‌زدند و می‌گفتند: همان گونه که برادران ما پیروز شدند، ما نیز بر شما پیروز خواهیم شد اگر شما در مقابل ما بایستید. کافران گفتند که بار مسلمانان پیروز می شوند، چنان که نتیجه جنگ نشان می دهد. همانطور که مشاهده کردیم، رومیان در آن زمان در وضعیت بسیار خطرانگیزی بودند. آنها هر وجه از قلمروهای خود را در شرک از دست داده بودند. خزانه‌هایشان خالی بود، لشکریانشان پراکنده بود و بر سرزمینشان شورش شده بود. هراکلیوس امپراتور روم کاملا بیخیال، سهل‌انگیز و متوهم بود. زمانی یک حاکم بزرگ به بی‌کفایتی تکلیل یافت، فرمانده ایرانی پیروز به دروازه قسطنطنیه آمد و شرایط زیر را برای رومیان ارائه کرد آنها را رعایت کنند. رومی‌ها باید 1000 تالنت طلا، 1000 تالنت نقره، تالنت واحد اندازه‌گیری یونان باستان معادل 23 کیلوگرم امروز است. 1000 رول ابریشم، 1000 اسب و 1000 دختر باکره را به ایرانیان تسلیم کنند. رومیان در چنان وضعیت غم‌انگیزی بودند که این خواسته های تحقیرآمیز را پذیرفتند. در این هنگام یک قاصد رومی برای حل این موضوع به دربار امپراتور ایران رفت و خسروی مغرور پاسخ داد: من به این چیزها نیازی ندارم. مطمئناً شما با این شرایط موافقت کرده اید. اما من آرزو دارم که هراکلیوس به زنجیر کشیده شود و به زیر تاج و تخت من بیاید. او می‌خواست که امپراتور روم را به زیر تخت او بیاورند تا زمانی که امپراتور روم خدای مصلوب شده خود را رها نکنند و در برابر خورشید برای عبادت تعظیم کنند. ما آشتی نخواهیم کرد. او باید از مسیحیت دور شود. بنابراین نویسنده نوشت که این شرایط میدان جنگ بود و دور از این درگیری، شاهزاده صلح بر کوهی خلوت در سرزمینی خشک و متروک ظاهر شد و پیشگویی کاملا برخلاف وقایع دنیا کرد که در قرآن کریم در آیاتی که اینک می‌خوانم آمده است. من این جزئیات را برای اثبات عظمت واقعی این پیشگویی بیان کردم. همانطور که قبلا نیز خواندم، این پیشگویی این بود: الف لام میم غلبت الروم فی ادنی الارض و هم من بعد غلبهم سیغلبون فی بضع سنین. یعنی من الله دانا هستم. رومی ها شکست خورده‌اند در سرزمین نزدیک و آنها پس از شکست خود پیروز خواهند شد در عرض 3 سال. فرمان قبل و بعد از آن خداست و در آن روز مؤمنان به یاری خدا شاد می شوند. هر که را بخواهد یاری می کند و او عزیز و مهربان است. خداوند این وعده را داده است. خداوند عهدش را نمی شکند. نگارنده این پیشگویی می گوید که بنابر حوادث این پیشگویی دور از ذهن و غیر قابل قبول بوده است. کافران عهد کرده بودند که در صورت تحقق این پیشگویی بسیاری از شترهای خود را از دست خواهند داد. اینک مسلمانان و کافران مشتاقانه منتظر بودند تا عاقبت را ببینند. در نهایت طی چند سال جهان شاهد تحولی غیر منتظره بوده است. ادوارد گیبون، نویسنده و مورخ مشهور سقوط امپراتوری روم، در حین نوشتن درباره هراکلیوس میگوید: در سالهای اول و آخری سلطنت طولانی امپراتور برده تنبلی، خوشگذرونی، برده خرافات و یک تماشاگر نامرد مصیبت‌های اقوامش بود. همانطور که ماه‌های صبح و عصر با روشنایی خورشید نصف نهار از هم جدا می‌شوند، در سال 621 پس از میلاد آرکادیوس کاخ سیزار اردوگاه یعنی همین امپراتور برخاست و افتخار روم و هراکلیوس با شکوه و غنایم 6 لشکرکشی ماجراجویانه به دست آمد.
نمونه‌ای که او آورده است مربوط به آرکادیوس است که یک امپراتور پرقدرتمند بیزانس بود که از سال 408 قبل از میلاد تا 378 قبل از میلاد سلطنت کرده. همینطور سزر نیز ژنرال قبلی ارتش بوده. زمانی که هراکلیوس باقی مانده ارتش خود را از قسطنطنیه به راه افتاد، منظره آخرین ارتش امپراتور توانای بیزانس می‌بینیم. اما پیشگوی پیامبر امی عرب کلمه به کلمه محقق شد. درست در زمانی که مسلمانان در بدر بر قریش پیروز شدند، بیزانسی‌ها بر فارس پیروز شدند. از میان مناطق اشغالی شرقی شهری را پس گرفتند و ایرانیان را از کرانه‌های به سفر و نیل تا کرانه‌های رود فرات و دجله راندند. صدق این پیشگویی خارق‌العاده جهان را به حیرت واداشت. با مشاهده تحقق آن بسیاری از قریش مسلمان شدند و پس از 1200 سال ادوارد گیبون که مسلمان نبود از صحت این پیشگویی باور نکردنی متحیر شده و صحت آن را میپذیرد. او میگوید محمد صلی الله علیه و آله و سلم که در مرز دو امپراتوری قدرتمند شرقی نشسته بود، امیکن در مورد چگونگی نابودی هر دوی آنها فکر کرد و با خیالی آسوده در مورد چگونگی اجرای نقشش کار کرد. و درست زمانی که ایرانیان پیروزهای قاطعی را به دست می آوردند با جسارت این پیشگویی را بیان کردند که تا چند سال دیگر پیروزی و موفقیت بیزانسی ها همراه با پرچم آنها برافراشته خواهد شد. در زمانی که گفته می شود این پیشگویی انجام شد، هیچ پیشگویی نمی توانست از تحقق آن دورتر باشد، زیرا 12 سال اول هراکلیوس نزدیک شدن به انحلال امپراتوری را اعلام کرده. نویسندگان تاریخ روم در توضیح خود جزئیات عجیبی را برای این تغییر شگفت‌انگیز و انقلابی در خلق و خوی هراکلیوس ذکر کرده‌اند، اما گیبون توضیح می‌دهد آنها نمی‌دانستند که دور از این نبرد وحشیانه دست پیامبری برای کمک به بیزانسی‌ها دراز شده است و بزرگترین عامل برای این دگرگونی و تغییر باور نکردنی همین تأثیر معنوی بود. در مستدرک و جامع ترمذی نوشته شده است گیبون خود این را نقل کرده است که وقتی جنگ بیزانس و فارس آغاز شد، بت پرستان مکه از فارس حمایت کردند، زیرا آنها نیز بت پرست بودند. مسلمانان به دلیل این که اهل کتاب بودند با بیزانسی ها طرف شدند. در زمانی که این پیشگویی بیان شد، ایرانیان در حال شکستن بیزانس بودند. حضرت ابوبکر این پیشگویی را با شور و نشاط برای همه مشرکان بازگو کردند و مشرکان گفتند برای این پیشگویی زمان تعیین کنید. ابوبکر شرط 5 ساله بست. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم هنگامی که از این موضوع مطلع شدند فرمودند بضع سنین، یعنی بازه زمانی 3 تا 9 سال، پس حدود 10 سال تعیین کنید. مطابق با این درک این پیشگویی در سال 9 به موقع جنگ بدر تحقق یافت. بیزانسیان پیروز شدند. برخی جوانان یا پسران جوان میپرسند، حتی برخی برای من نامه‌ای مینویسند. هفته گذشته نامه‌ای دریافت کردم که از کجا میتوانند بدانند که آیا اسلام دین واقعی است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پیامبر واقعی اند که باید از آن پیروی کرده. جامعه و محیط اینجا بر آنها تأثیر میگذارد و آنها را در حقانیت اسلام دچار تردید میکند. باید این تاریخ و شهادت غیر مسلمانان را بپذیرند. همچنین در پیشگویی های قرآن کریم در باره این عصر تدبر کنند. والدین باید قرآن کریم را بخوانند و به فرزندان خود نشان دهند که چگونه دلیل بر حقانیت اسلام است. هزاران دلیل بر حقانیت اسلام وجود دارد. والدین و جوانان باید دانش خود را افزایش دهند. فقط پرسیدن سوال کافی نیست. اگر کسی بخواهد سوال بپرسد، باید سعی کند دانش خود را نیز افزایش دهد. همینطور نهادهای کمکی ما نیز باید تلاش کنند تا در این زمینه به آنها آموزش دهند. بارها این سوال از من پرسیده شده است. به هر حال توضیح این موضوع مهم بود و بنابراین در اینجا به آن اشاره کردم. اکنون به موضوع مورد بحث برمیگردم.
ادوارد گیبون اضافه می‌کند جنگ بدر در سال اول پس از هجرت به مدینه و در سال 14 بعثت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم رخ داد. 9 سال قبل از این سال پنجمین سال بعثت بود. این امر زمان نبوت را سال پنجم بعثت می‌داند و در سال 14 یا سال اول هجرت محقق شده است. برخی ادعا می‌کنند که این پیشگویی در سالی که عهدنامه حدیبیه واقع شد، یعنی در سال 6 پس از هجرت محقق شد. به هر حال این نادرست است. شاید از این که در صحیح بخاری و غیره نوشته شده است که فرستادگان پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم برای رساندن پیام اسلام به امپراتور بیزانس قیصر در زمانی که در شام بود رفتن اشتباه کردند و این شکلی از قدردانی برای این پیروزی به نظر می رسد که فرستادگان پس از عهدنامه حدیبیه رفتند. می توان تصور کرد که به همین دلیل است که مردم این زمان را به اشتباه زمان پیروزی بیزانس می دانند، اما اینطور نیست و به وضوح پیداست که زمان پیروزی نبود بلکه زمان جشن این پیروزی بود. امپراتور برای جشن گرفتن این پیروزی به آنجا رفته بودند. با این حال وقتی جزئیات را با هم مقایسه می‌کنیم ثابت می‌شود که در سال 609 میلادی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بعثت خود را اعلام فرمودند. در سال 610 میلادی آغاز تنش بین بیزانسی‌ها و فارس. 613 میلادی اعلام جنگ. 614 میلادی بیزانسی‌ها شروع به از دست دادن زمین. 616 پس از میلاد بیزانس شکست خوردند. 622 پس از میلاد بیزانس شروع به تلافی کردند. 623 پس از میلاد آغاز پیروزی بیزانس. 625 پس از میلاد بیزانس به پیروزی رسیدند. با در نظر گرفتن این جدول زمانی، زیبایی این پیشگویی در این است که اگر شروع شکست بیزانس تا آغاز پیروزی بیزانس را در نظر بگیریم در مجموع به 9 سال می رسد و اگر از زمانی که بیزانس ها شکست خوردند تا زمان شکست بیزانسیات قبل از پیروزی بیزانس را در نظر بگیریم، آغاز پیروزی بیزانس این نیز معادل 9 سال است. هراکلیوس پس از کسب پیروزی به شیوه های قبلی خود، یعنی بیحال و لذت‌جویی و خوشگذرانی بازگشت. گویا فقط برای تحقق این پیشگویی بود که قدرت الهی در مدتی چند ساله بر قلب و ذهن او تأثیر گذاشت و نیروی تازه به او بخشید. اما پس از پیروزی دوباره به لذت طلبی تنبلی گرفتار شد. اینها جزئیاتی است که علامه شبلی نعمانی در آثار خود در تاریخ اوایل اسلام نوشته است. حضرت میرزا بشیر احمد رضی الله عنه با توجه به اختلاف نظر در تاریخ پیروزی امپراتوری روم با بیان اینک روایاتی که پیروزی امپراتوری روم را در دوران عهدنامه اتفاق افتاده است، این امر را تطبیق داده است. حدیبیه متناقض نیستند، زیرا در واقع پیروزی امپراتوری روم از جنگ بدر تا عهدنامه حدیبیه را در بر می‌گیرد. در این باره حضرت مسلم موعود رضی الله عنه می‌فرمایند زمانی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هنوز در مکه بودند، خبر رسید که فارس در جنگ با رومیان پیروز شدند. این امر باعث شادی بزرگی در میان اهالیان مکه شد، زیرا ایرانیان نیز مانند آنها بت پرست بودند. مکی ها پیروزی ایرانیان را به فال نیک گرفتند که نشان دهنده پیروزی نهایی آنان بر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم است. به همین مناسبت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم وحی دریافت کردند. بدون شک رومیان در سرزمین همسایه سوریه شکست خوردند، اما این را نتیجه نهایی ندانید. در عرض 9 سال پس از شکست رومیان دوباره پیروز خواهند شد. هنگامی که این وحی در میان مردم مکه اعلام شد، مسلمانان را مسخره و شوخی کردند. برخی از آنان با حضرت ابوبکر رضی الله عنه 100 شتر شرط کردند. آنها ادعا می‌کردند که اگر حتی پس از چنین شکستی بیزانسی‌ها به موفقیتی دست یابند، 100 شتر به او می‌دهند.
اما اگر این اتفاق نمی افتاد باید 100 شتر به آنها میداد. وقایع نشان دادند که شانس بسیار کمی برای شکست رومیان بر ایرانیان وجود داشت، زیرا شکست آنها در سوریه با پیروی های بیشتر ایرانی ها همراه شدند و ارتش روم پله هایی به سواحل دریای مرمره غرانده شد. قسطنطنیه از قلمروهای شرقی خود قطع شد و امپراتوری روم به اندازه یک ایالت کوچک کاهش یافت. با این حال کلام خدا باید محقق می شد و محقق شد. امپراتور روم در حالت ناامیدی مطلق خود به همراه سپاهیانش از قسطنطنیه به راه افتادند و در سواحل آسیا برای نبردی سرنوشت ساز ملاقات کردند. هرچند از نظر تعداد کمتر و به اندازه فارس مجهز نبودند، اما پیروزی کاملی را به دست آوردند. همانطور که در کلام قرآن کریم پیشگویی شده است و فارس فرار کردند، آنها مجبور به عقب نشینی به داخل فارس شدند و هیچ مهلتی پیدا نکردند و رومی ها کشورهای آسیایی و آفریقایی خود را دوباره اشغال کردند. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند هنگامی که حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه با ابوجهل در مورد پیشگویی قرآن شرط کردند، الف لام میم غلبت الروم فی ادنی الارض و هم من بعد غلبهم سیغلبون فی بضع سنین، یک مدت 3 سال در نظر گرفته شد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هنگامی که به این امر پی بردند، به دلیل تدبر در پیشگویی به ابوبکر صدیق برای اصلاحی در جزئیات شرط با بیان این که کلمه بس معنای گسترده تری دارد و اغلب تا 9 سال معنی دارد تغییر کنید. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند در زمان حیات پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فارس مشرک بودند و امپراتور روم مسیحی و معتقد به خدای واحد بود. این نیز دلیلی بر جانبداری مسلمانان از آنان بود. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند امپراتوری روم مسیحی بوده و به خدای واحد ایمان داشت و عیسی علیه السلام را فرزند خدا نمی دانست. از این رو هنگامی که مقام حضرت عیسی علیه السلام در پرتو قرآن کریم بر او عرضه شد، فرمود به نظر من مقام حضرت عیسی حتی یک ذره از برتر از آن چیزی نیست که در قرآن ذکر شده است. این شهادت او در حدیث بخاری نیز آمده است که در آن آمده است که گواهی میدم که این کلمات همان کلماتی اند که در تورات آمده اند. مقام حضرت عیسی علیه السلام بالاتر از نبوت نیست. پس از آن بود که این آیه قرآن کریم نازل شد. معنای گسترده تری داشت و اغلب تا 9 سال معنی داشت. الف لام میم غلبت الروم فی ادنی الارض و هم من بعد غلبهم سیغلبون فی بضع سنین، یعنی روم شکست خوردند اما در مدت کوتاهی در عرض 9 سال بار دیگر پیروز خواهند شد. مسیحیان از روی شیطنت ادعا می کنند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم قدرت 2 قوه را ارزیابی کرده و سپس بر اساس آن عمل کرده است. در آینده نیگری خود این پیشگویی را اعلام کرده. در پاسخ می گوییم حضرت عیسی علیه السلام نیز در میان بیماران کسانی را که توانایی بهبودی داشتند ارزیابی می کردند و سپس آنها را از بیماری شفا می دادند. مسیح موعود علیه السلام با مقایسه‌ای به عنوان نمونه به ادعای آنان پاسخ می دهند. در چنین حالتی حضرت عیسی علیه السلام حتی یک معجزه هم نشان ندادند. و یومئذ یفرح المؤمنون، در آن روز مؤمنان 2 مایه شادی می‌یابند. یکی از آنها پیروزی در جنگ بدر و دیگری تحقق پیشبینی درباره پیروزی بیزانس است. اگر ادعا می‌کنند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اوضاع را از قبل ارزیابی کردند، اما شرایط جنگ بدر کاملا متفاوت بوده و در کنار آن بشارت این پیروزی ذکر شده است.
در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند قرآن کریم مملو از پیشگویی های بیشماری است، مانند پیشگویی فوق‌العاده در مورد امپراتوری روم و قدرت های پارسی ها. این پیشگویی در زمانی محقق شد که مشرکان یعنی امپراتوری فارس امپراتوری روم را شکست دادند و در نتیجه کنترل برخی از زمین‌های آنها را به دست گرفتند. مشرکان مکه این پیروزی ایرانیان را به فال نیک گرفتند. آنها معتقد بودند که پارسیان نیز مانند آنها مشرک هستند و از این رو آنها نیز بر پیامبرشان که شریعتش شبیه شریعت اهل کتاب است پیروز خواهند شد. پس از آن بود که خداوند متعال این پیش بینی را در قرآن کریم نازل کرده و اعلام کرده که امپراتوری روم در نهایت پیروز خواهد شد. از آنجایی که این پیشگویی در مورد پیروزی امپراتوری روم بود، این سوره روم نام گرفت. از آنجایی که مشرکان عربستان پیروزی امپراتوری فارس را نیز نشانه پیروزی خود می دانستند، خداوند متعال نیز در این پیشگویی بیان می کند که وقتی امپراتوری روم بار دیگر پیروز شد، مسلمانان نیز بر مشرکان پیروز خواهند شد. ولذا این دقیقاً همان چیزی است که تجلی یافت و آیه قرآن کریم در رابطه با آن چنین است: الف لام میم غلبت الروم فی ادنی الارض و هم من بعد غلبهم سیغلبون فی بضع سنین. من الله داناستم. رومیان در سرزمین نزدیک شکست خوردند و پس از مدت 39 سال پیروز خواهند شد و در آن روز مؤمنان شاد می شوند. دقیقاً همین اتفاق افتاد و در مدت 39 سال مقرر امپراتوری روم بار دیگر بر فارس پیروز شد. در همان روز مسلمانان بر مشرکان پیروز شدند، زیرا این روز جنگ بدر بود که در آن پیروان اسلام پیروز شدند. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند به این فکر کنید که این پیشگویی چه قدر شگفت‌انگیز و باشکوه بود. این پیشگویی در زمانی اعلام شد که مسلمانان به دلیل وضعیت بسیار ضعیف خود در خطر بزرگی قرار داشتند و نه ثروت و نه قدرتی داشتند. با توجه به وضعیت آنها دشمن ادعا می کرد که آنها خیلی سریع منهدم می شوند. ضمناً در این پیشگویی مدت زمانی نیز مقرر شده بود که می گفت و یومئذ یفرح المؤمنون. همچنین اشاره شده است که این پیشگویی دارای دو جنبه بود و آن این که روزی که امپراتوری روم بر ایرانیان پیروز شود، مسلمانان نیز به موفقیت رسیده و مسرور خواهند شد. همانطور که در پیش بینی ذکر شد، در روز بدر محقق شد و همانطور که امپراتوری روم به پیروزی رسید، مسلمانان نیز پیروز شدند. این سلسله حوادث از زندگی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ادامه خواهد یافت. انشاءالله در آینده به بقیه اشاره خواهم کرد. بعد از نماز جمعه نیز نماز جنازه غایب اقامه خواهم کرد که از جناب فراز عبدالواحد از انگلستان است. طبق خواسته خدا روز قبل در سن 47 سالگی دار فانی را ودا گفت. انا لله و انا الیه راجعون. ما از آن خداستیم و به سوی او باز می‌گردیم. او اصالتاً عراقی بود و در سال 2012 با بیعت وارد جماعت شد. از او همسر و دخترش به یادگار مانده‌اند. او در کودکی قرآن کریم را حفظ کرده بود. با بزرگتر شدن ایدئولوژی‌های افراطی را دنبال کرده، بنابراین در میان مسلمانان افراطی قرار گرفت. حتی تلویزیونش را فروخت و گفت تماشای آن حرام است. او همچنین تمام عکس‌های خانه را پاره کرد و گفت که آنها نیز حرامند. او خود هنرمند خوبی بود، اما با کسب معارف دینی از یک روحانی کاملا متعصب شد و از هر نوع تصویری پرهیز کرد. اما بعد شک کرد که آیا حق به اوست یا حتی اسلام حقیقت دارد.
او با یکی از اعضای کلاس مسیحی دوست بوده و پس از مدتی تحت تاثیر او قرار گرفت. از آنجایی که او نتوانسته بود تردیدهای خود را برطرف کند یا پاسخی برای سوالات خود در مورد اسلام بیابد، مسیحی شد. اما با گذشت زمان بار دیگر شیفته عشق به پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم شد و به اسلام بازگشت. او بسیار پرکار و اهل مطالعه بود. او مدرکی را از دانشگاه بصره در دانشکده مدیریت بازرگانی و اقتصاد دریافت کرد. او علاقه زیادی به یادگیری زبان داشت و در نتیجه به زبان انگلیسی مسلط شد و تا حدودی فرانسوی، اسپانیایی، آلمانی و همچنین روسی را آموخت. در سال 2009 به همراه همسرش به انگلستان نقل مکان کرد و در اینجا بود که خداوند متعالیک دکتر به او عطا کرد. فراز پس از ورود به انگلستان به طور اتفاقی به MTL عربی آشنا شد و از آنجا شروع به دریافت پاسخ سوالات خود کرد. سرانجام حقانیت حضرت مسیح موعود علیه السلام چنان در دلش ریشه دوانید که غالباً اشعار عربی حضرت مسیح موعود علیه السلام را در بزرگداشت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم می سرود. در همین ایام بود که خلیفه چهارم رضی الله عنه، خلیفه چهارم رحمه الله را در خواب دید که در مسجد سفید بزرگ خطبه ایراد می کنند و نوری از چهره مبارکش ساطع می شد. سپس جوانی زیبا را دید که مانند گزارشگر با میکروفون صحبت می کرد و حضرت مسیح موعود علیه السلام را با بهترین نامها ذکر می کرد و دیگران را به پیروی از او تشویق می کرد. بر این اساس در سال 2012 بیعت کرد. او با دکتر بلال طاهر از شفیلد تماس گرفت و از طریق او درخواست خود را برای بیعت فرستاد. سپس همراه با او کتاب‌های مختلف جماعت و پرسش‌ها و پاسخ‌ها را مطالعه کرد. او خیلی زود شروع به تبلیغ دیدگاه‌ها و اعتقادات جماعت، دفاع از اتهامات و ارائه ابطالات فکری به نفع جماعت کرد. یزن ربابا از اردن می نویسد: برادر فراز عبدالواحد احمدی بسیار خوبی بود. او کتابه جماعت را مطالعه می کرد و او به مخالفان و مرتدان جماعت پاسخ می داد. او مدافع واقعی اسلام احمدیه بود. مردم را در فیسبوک او را فارس احمدیت می نامیدند که به معنای یک جنگجوی اسب سوار احمدی است. وقتی یادش می افتم چشمانم پر از اشک می شود. خداوند متعال او را مغفرت کند. تمیم ابودقه می نویسد: آقای فراز محققی فوق‌العاده‌ای بود و در ترجمه و نگارش عربی و انگلیسی مهارت فوق‌العاده‌ای داشت. او یکی از اعضای فعال تیم بود که به سوالات وبسایت جماعت پاسخ میداد. پاسخهای او همیشه کامل و مبتنی بر شواهد بود. او با ارجاعاتی از داخل جماعت و جاهای دیگر هم از منابع عربی و هم از منابع انگلیسی می گرفت. هنگامی که برخی از مرتدین و شورشیان عرب دست به بی‌نظمی زدند، آقای فراز در خط مقدم پاسخگویی به اتهامات آنها و ایستادگی در برابر آنها بود. او به خاطر ایمان کاملش به شدت از جماعت و خلافت دفاع می کرد. دکتر ایمن اوده می گویند برادر فقید ما فراز عبدالواحد از طریق مقالات و نوشته های خود به دانش گسترده و هوش فوق‌العاده‌ایش معروف بود. او مدت زیادی در این جماعت نبوده است، اما حتی در همین مدت کوتاه به شناخت عمیقی از دیدگاه‌ها و اعتقادات جماعت دست یافت و با پاسخ‌های محکم مخالفان را ساکت می‌کرد. چند سال پیش مسئولیت پاسخگویی به سوالات وبسایت ما به آن مرحوم محول شد که او با فعالانه تا انتها به انجام رساند و با علاقه و اخلاص فراوان تلاش کرد. در وبسایت پرسش و پاسخ عربی به نام بساط احمدی
حدود 800 مقاله وی همیشه او را به عنوان یک شخصیت برجسته علمی و وی شور و شوق نشر آرا و عقاید جماعت و پاسخگویی به اتهامات معرفی خواهد کرد. خداوند متعال برای آن مرحوم غفران و رحمت واسع و مقامش را عنایت فرماید، زن و دخترش را حفظ کند و به آنها صبر و بردباری عطا فرماید. آرزوهای نیکویش را برای خانوادهش بپذیرد، نمازش قبول، دعایش قبول باشد. خداوند متعال امثال او را به جای او به جماعت عطا فرماید. همانطور که گفتم بعد از نماز جمعه انشاءالله نماز میت را خواهم خواند. نماز کے بعد انشاءاللہ جیسا میں نے کہا نماز جنازہ ادا کروں گا. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.